این که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله قائد هستن، امام بودن دیگه، حکومت دستشون بود، رئیس بودن اون وقت. قائد مسئوله از کارهایی که زیر دستاش میکنن، خرابی که میکنن. قائد اسلام، قائد مسلمین مسئوله که تدارک بکنه، ولو کار خودش نبوده، ولو به اذن خودش نبوده، ولو خود این قائد، این رئیس قبول نداشته. این مسئولیت داره که اتباعش، اونایی که میگن ما تابع این پیغمبریم ولو دروغ میگن، چون منافقن. منافق دلش ایمان نیست، دلش کفره، ولو دروغ میگن قائد مسئوله.